بهترین روش پخت سینه مرغ در ماهیتابه. یه روش پخت خوشمزه و پرطرفدار. سلام، به کانال ما خوش اومدین. 3 تیکه سینه مرغ داریم که به صورت ریز خورد میکنیم. امیدوارم روز خوبی داشته باشید و از تماشای این ویدیو لذت ببرید. لطفاً در کامنت ها برامون بنویسید از کدوم شهر کشور دستور پخت ما رو تماشا میکنید. این روش پخت سینه مرغ واقعاً عالی و خوشمزه است. با ما همراه باشید تا از این پخت و آموزش لذت ببرید. سینه های مرغمون رو داخل یک کاسه میریزیم. حالا با مواد و ادویه ها مزه دارش میکنیم. اول 150 گرم کنسرو ذرت به مرغامون اضافه میکنیم. مخلوط سینه مرغ با این ذرت یه طعم عالی و جذاب میشه. حالا 2 عدد تخم مرغ به مرغمون اضافه میکنیم. نمک به موادمون میزنیم. فلفل سیاه، پودر سیر، 2 قاشق غذاخوری سس مایونز. خب یه مقدار جعفری داریم که ریز خورد میکنیم. اگه هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردین، دکمه سابسکرایب رو بزن و زنگ اعلان ها رو فعال کن تا از دستورهای پخت بعدیمون با خبر بشین. خوشحال میشیم با لایکاتون کمک کنید بیشتر دیده بشیم. جعفریامون رو به موادمون اضافه میکنیم. بوی پودر سیر با ذرت خیلی خوبه. مخصوصاً اگه عاشق این بو باشی مثل من. حالا خوب موادمون رو مخلوط میکنیم. دوستان خوشحال میشیم ویدیوی ما رو با دوستانتون به اشتراک بذارید و ما رو به دوستاتون معرفی کنید. 2 تا 3 قاشق غذاخوری آرد به موادمون اضافه میکنیم و باز مخلوط میکنیم. خب بریم که سینه مرغمون رو سرخ کنیم. روغن زیتون توی تابه میریزیم. با یه براش روغنمون رو پخش میکنیم که همه جای تابه چرب بشه. روغن که داغ شد از مواد به صورت کوکوهای کوچیک داخل تابه میذاریم. راستی ویدیو بعدیمون رو از دست ندید. یه غذای ساده و راحت که داخل چند دقیقه با مواد ساده درست میکنیم. اجازه میدیم خوب سرخ بشه. بوی این غذا واقعا اشتها آوره. خب حالا مرغمون رو برمیگردونیم تا طرف دیگرش هم سرخ بشه. حالا مرغامون سرخ شده، از تابه در میاریم و تمام. لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگ اعلان ها رو فعال کنید. خوشحال میشیم همراهمون باشید. ممنون که تماشا کردین. لایک و سابسکرایب یادت نره. نوش جانتون.